درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر عمر گرامی هستم با 66مین برنامه از مجموعه شاهنامه با هومر آبرامیان و 22مین قسمت از داستان سیاوش. میریم پیش پدر عمر گرامی. پدر عمر درود بر شما. با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی و با درود و آفرین بیشتر بر جوانان خوب میهنم، جوانانی که میروند تا درفش برخاک افتاده کاویان را از زمین بردارند و پس از 1400 سال فروپویی دوباره سری در میان ملت‌های سربلند جهان برافرازند. سخن امروز را با سرودی از دکتر فریدون آپتین به روان و فروهر مجید رضا رهنورد پیشکش می‌کنم. جوانی که با چشمان بسته و استخوان‌های در هم شکسته در زیر چوبه دار گفت: برای من سوگواری نکنید، قرآن نخوانید، برقصید و شادی کنید. نامسلمانم و از الله تو بیزارم، ننگ بر من که تو را هموطنم پندارم. تو پس افتاده تازیان بیدادگری، من ز نسل مهربانان نکوکردارم. ماتم و مرگ و خرافات بود پیشه تو، سر دهم تر زمینم به تو وا نگذارم. ریشه ات نیست در ایران اهورایی من، آتش خشم فریدون به سرت میبارم. خاک فردوسی و زرتشت نه منزلگه توست، برکن این چادر ماتم که ز غم بیمارم. حافظم گفت سخنها ز ریاکاری تو، بست دکان تو خیام شکر گفتارم. زان که آزادگیم مکتب آنان آموخت، این دلاشوب ریای تو دهد آزارم. تا که بند دینت از پای خرد بگسستم، شده آفرینش و پویش و شادی کارم. سر برآرد وطنم دوباره از خاکستر، چون که نسل تو به دانش ز میان بردارم. درود و آفرین میفرستم به یار بسیار گرانمایه‌ام دکتر فریدون آپتین. در نشست پیشین تا بدانجا خواندیم که سیاوش در جای بسیار شایسته ای شهر بسیار زیبایی بساخت و آن را سیاوشگرد نام نهاد. آوازه این شهر به زودی در کران تا کران جهان پیچید. در همین هنگام افراسیاب پیران را برای گرفتن باج سالانه از سرزمین‌های زیر فرمان روانه کشورها کرد. پیران در بازگشت از هند و چین و دریافت باج سالانه از سرزمین‌ها آوازه سیاوشگرد را شنید. نکته‌ای که در همین جا شاید شایان درنگیدن باشد این است که فرستاده افراسیاب رفت به چین و به هند باج سالانه از چین ستاند و از هند. شما نگاه کنید جایگاه فرمانروایی توران زمین را که از دو سرزمین فراخدامن هند و چین از هر دو باج می‌ستاند و سپس رو به سوی آن کرد و از دیدن آن همه شکوه و هنر و زیبایی که سیاوش آفریده بود شگفت زده شد و در بازگشت به خانه با شیواترین سخنان سیاوش و کار بی همتای او را نزد همسرش گلشهر ستود. تا اینجا را خوانده بودیم. اکنون میپردازیم به دنباله داستان. چو آمد به شادی به ایوان خیش، پیران را میگوید. همین که پیران به خانه خود بازگشت پدیدار شد در شبستان خیش، یعنی همین که به شبستان خود در آمد و با همسر گرانمایه‌اش تنها شد، به گلشهر گفت آنکه خرم بهشت ندید و نداند که رزبان چه کشت. رز همان تاک یا درخت انگور است. رزبان یعنی پرورنده تاکستان
کسی که تاکستان را پاس می‌دارد، کسی که تاک می‌کارد. در برخی از نسخه ها به جای رزبان نوشتند رزوان که به درستی نمیتوان به آن پاسخ نداد، باید گفت که نادرست است. نادرستی از دور پیداست. نخست اینکه رزوان تازی شده و از بیخوبون واژه تازی است و ناساز با شیوه سخن پردازی فردوسی. دومی که رزوان که همان بهشت باشد خودش کارنده نیست، توان کاشت و برداشت ندارد. آنکه میکارد چه در بهشت و چه بر روی زمین کسی دیگری است. کارنده کسی دیگری است، رزبان کسی دیگری است. رزوان نمیتواند باشد. پس واژه درست همان رزبان است، نه رزوان. اگر در نسخه‌ای که شما در دست دارید رزوان آمده، آن را سرخ کنید یا سیاه کنید، به جایش بنویسید رزبان. پیران به همسرش گلشر میگوید آن کس که نمیداند بهشت چگونه جایی است و نمیداند خداوند در بهشت چه شاهکارهایی از زیبایی پدید آورده است، باید برود سیاوشگرد را ببیند تا بداند بهشت راستین بر زمین و ساخته دست آدمی است، نه در آسمان و ساخته دستان خدا. ببیند مرون شهر فرخنده جای، بهشت برین است گاه و سرای. بدان جای خرم کنون بنگرد، سراسر ببیند گمانی برد، که خرم بهشت است آن جای او، پسندیده هم جای و هم رای او. هم جایی که برای ساختن چنین شهر ورجاوند بنیاد برگزیده و هم اندیشه و آماجی که برای آفرینش این همه زیبایی و آبادانی به سر داشته و هم جایگاه والای او در میان همگنان شایان بهترین ستایش هاست. چو خورشید بر کاخ فرخ سروش، نشسته سیاوش با فر و هوش. سروش نام پیک ایزدی در دستگاه یزدانشناسی ایرانی است، ولی سروش نام یک اخترشناس هندی هم هست که در روزگار ساسانی در ایران میزیست. این سروش هندی با پشتیبانی شاهنشاهان ساسانی یک دیدگاه یا رصدخانه بسیار بزرگ و بسیار کارآمد در ایران ساخته بود تا گردش ستارگان را دیده‌بانی کند، کاری که امروزه ناسا در آمریکا میکند. در اینجا فردوسی سیاوش را همانند خورشیدی می‌داند که بر بام این رصدخانه بزرگ تابیدن گرفته است. این سروش را نباید با آن سروش که نام پیک ایزدی در دستگاه یزدانشناسی ایرانی است این همان گرفت. برامش به پیمای لختی زمین، برو شارسان سیاوش ببین. لختی یعنی اندکی، کمی. سخن بسیار زیباست. ببینید نمیگوید رنج راه بر خود هموار بساز و تا شارسان سیاوش برو. میگوید با آرامش و شادمانی دستفشان و پایکوبان برو و آن همه زیبایی و شادمانی را تماشا کن. خداوند آن شهر نیکوتر است، تو گویی فروزنده خاور است. خداوند یعنی کدیور، دارنده، صاحب. هر واژه‌ای که از دهان پیران بیرون می شود نشان دهنده بزرگی و والایی و فراخبینی و بزرگمنشی این بزرگمرد توران زمین است. کمترین نشان از رشک ورزی و خود برتربینی در اندیشه و گفتار و کردار این مرد بزرگ نیست. آن همه در ستایش شکوه و زیبایی شهر و کاخهای بلندش سخن پردازی می کند که شهر چنین است و چنان است و از بهشت زیباتر است و سرانجام میگوید خداوند آن شهر نیکوتر است، تو گفتی فروزنده خاور است. آفریدگار
و سازندگی این شهر از خود شهر زیباتر و نیکوتر است. سیاوش رو ببینید، آن همه در زیبایی شهر سیاوشگر میکوشد گزارش کند و در پایان میگوید همه این زیبایی ها رو بگذار کنار، خود آفریدگار این شهر، خود سیاوش از همه زیباتر است. انگاری خورشیدی است که از خاوران سر برکشیده و جهان را سرشار از شور و گرمای زندگی کرده است. ببینی فریگیست با جاه و آب. فریگیست را گفته بودم همون فرنگیست است که با هر دو گویش در شاهنامه آمده است و با هر دو گویش درست است. فریگیست یا فرنگیست. ببینی فریگیست با جاه و آب. خواهی رفت و خواهی دید که فرنگیست دختر افراسیاب همسر سیاوش با جاه و آب چو ماه 2 هفته بر آفتاب. نکته‌ای که در اینجا بسیار بسیار شایان درنگیدن است واژه آب است. آب در اینجا یعنی والامندی، کاری به آن آب آشامیدنی ندارد. آب یعنی والامندی، آبرومندی، ارجمندی، بزرگی. ببینی فریگیست با جاه و آب. فرنگیست دختر افراسیاب را خواهید دید که با فر و شکوهی بایسته همانند ماه تابان در کنار خورشید میتابد. از آن جایگه نزد افراسیاب همی رفت برسان کشتی برآب. همان گونه که کشتی با خیزابه های دریا بالا و پایین می شود، پیران هم با شور و شادمانی بسیار جست و خیز کنان به پیشگاه افراسیاب می شد. بیامد بگفت آن کجا کرده بود، هر کاری که کرده بود، همان باش که از کشور آورده بود. آن کجا کرده بود یعنی ریز و درشت کارهایی که انجام داده بود همه را گزارش کرد و آنچه را که به نام باج و ساو از سرزمین های فراخ دامن چین و هند ستانده بود را به پیشگاه افراسیاب برد که در کشور هند چون رزم کرد. این را گزارش کرد چگونه رزمید. بدان را سراندر کشیده بگرد، یعنی اگر کسانی بودند که پایداری میکردند نمیخواستند باج بدهند، چگونه با آنها رزمید و بدان را سراندر کشیده بگرد. از آنجا به کار سیاوش رسید. پس از اینکه گزارش دریافت باج و ساو سالانه را از چین و هند به پایان رساند، رسید به کار سیاوش. از آنجا به کار سیاوش رسید. سراسر همه یاد کرد آنچه دید. ز کار سیاوش بپرسید شاه، از آن شهر و آن کشور و جایگاه. بدو گفت پیران که خرم بهشت، کسی کو ببیند به اردی بهشت. همانا نداند از آن شهر باز، نه خورشید از آن مهتر سرفراز. در گزارش شکوه و زیبایی و دلربایی شهر سیاوشگرد، آن را بهشتی در ماه اردیبهشت و افراسیاب نشان میداد. سیاوش یکی جایگه ساخت نغز، پسندیده مردم پاک مغز. نغز یعنی خوب، نیکو، زیبا، هر چیز شگفت‌انگیز از شکوه و زیبایی. اگر خود سروش آوریدش به سر، که چونان نگارید آن شهر و در. پایگاه ایزد سروش در دستگاه یزدانشناسی ایرانی آنچنان والا و ارجمند است که گاه او را با ایزد مهر برابر می شود و گاه در کنار همشاسپندان می نشاند. اینکه پیران در گزارش خود پیاپی از سروش نام میبرد، یک بار دیگر نشان دهنده هم تباری و هم خونی و هم دینی ایرانیان و تورانیان است و تلنگری میزند به ما، به یادآوری میکند که تورانیان را نباید ترک
بنامیم. تورانیان ترک نیستند، از تبار ما هستند. ایران و توران هر دو یک خاندانند، از یک تبار، هر دو از تخمه فریدون. تورانیان را ترک ندانیم و ننامیم. پیران در گزارش خود به افراسیاب میگوید فرانمود یا طرح چنین شهری بیرون از ذهن و اندیشه و توان آدمی است. آدمی نمیتواند چنین کند که سیاوش کرد، مگر اینکه ایزد سروش به یاری سیاوش آمده و چنین طرحی را از آسمان برای او آورده باشد. ببینید شهر آنچنان زیبا و آنچنان شگفت‌انگیز است که نمیخواهد بباورد که این کار ساخته و پرداخته آدمی است. میگوید بیگمان ایزد سروش طرح آن را از آسمان آورده و به سیاوش داده است. یکی شهر دیدم که اندر زمین نبیند چنان کس به توران و چین. ز بس باغ و ایوان و آب روان برآمیخت گفتی خرد با روان. چو کاخ فرنگیس دیدم ز دور، چو گنج گهر بود به میدان هور. گریدون که آید ز مینوس روش، نباشد بدان فر و اورنگ و هوش. در اینجا توران میزند به سیم آخر، میگوید سروش هم توان آفرینش این همه شاهکارهای هنری را ندارد. نخواست بسیار کوشید که بگوید این کار آدمی نیست، برون از توان آدمی است. ایزد سروش این طرح را آورده است و سرانجام میگوید نه، خود سروش هم توان انجام چنین کاری نداشت که فریدون کرد، که سیاوش کرد. گله کرد باید به گیتی یله، ترا چون نباشد به چیزی گله. دریافت این سخن اندکی دشوار است، میخواهم این را با جوانان در میان بگذارم. یله یعنی رها کردن، ول کردن، از خود دوراندن. میگوید پیران به افراسیاب میگوید گله از روزگار را رها کن، یله کن، گله را یله کن. گله از روزگار را رها کن، چون هیچ انگیزه ای برای گله کردن نیست. دست زورآور روزگار همه بهترین ها را به ارزانی و فراوانی به تو بخشیده است. پس گله از روزگار را یله کن، رها کن. بدان زیبا آیین که داماد توست، ز خوبی به کام دل شاد توست. و دیگر دو کشور ز جنگ و ز جوش، برآسود چون بی هوش آمد به هوش. بی هوش آمد به هوش را چند گونه میتوان گزارش کرد. نخست اینکه مرده زنده شد. مرده نماد کشته شدگان در جنگ‌های پایان ناپذیر ایران و توران، و زنده نماد کسانی که زندگی را به خوشی و خرمی در پرتو مهر و آشتی میان دو ملت به سر خواهند برد و از مرگ بدهنجار در میدان جنگ رهایی خواهند یافت. دیگر اینکه میتوان گفت که فرمانروایان جنگ افروز و نابخرد را بیهوش و فرمانروایان آشتیجوی جهان آرا را با هوش یا هوشمند میشمارد. بماناد بر تو چنین جاودان، دل هوشمندان و رای ردان. ز گفتار او شاد شد شهریار. افراسیاب هنگامی که این گزارش ها رو، این سخنان شادی بخش رو از دهان پیران شنید، ز گفتار او شاد شد شهریار که دخت برومندش آمد به بار. افراسیاب مانند هر پدر دیگری از شنیدن خوشبختی و بهروزگاری دختر دلبندش خرسند می شود که سرانجام به یک برابر زیبایی رسیده است. زندگانی خوشی و سرنوشت خوشی یافته است. از اینجا اندک اندک سایه بدشگون و بدخیم گرسیوز
برادر رشکورز دیوخو و بدسرشت افراسیاب بر سرنوشت سیاوش و بر کارنامه ایران و توران پدیدار می شود. تا اینجای داستان دیدیم که بسیار خوش بود. افراسیاب پس از شنیدن گزارش پیران که بزرگترین پهلوان توران زمین و نیکسرشترین یار و رایزن افراسیاب بود، با برادر تنگ چشم خود گرسیوز به گفتگو می نشید. به گرسیوز آن داستان ها بگفت. همه آنچه را که شنیده بود از پیران به گرسیوز بگفت. نهفته برون آورید از نهفت. نهفته برون آورید از نهفت یعنی آنچه را در دل داشت را با گرسیوز در میان گذاشت. و سرانجام به او فرمود برو شادمان تا سیاوخش گرد، ببین تا چه جای است بر گرد. بر گرد یعنی همه پیرامون را بگرد، همه جا را دور بزن، گرداگرد شهر و همه گوشه کنارش را ببین. برو شادمان تا سیاوخش گرد، ببین تا چه جای است بر گرد یعنی همه کرانه هایش را ببین. سیاوش به توران زمین دل نهاد و زیران نگیرد دگر هیچ یاد. چو او کرد پدرود تخت و کلاه، چو گودرز و بهرام و کاووس شاه. پدرود کردن را گفته بودم یعنی بدرود گفتن. میگوید چنین پیداست که سیاوش یکسره از تاج و تخت پادشاهی ایران زمین دل کنده است و با پهلوانان و بزرگان ایران مانند گیو و گودرز و بهرام و پدرش کاووس برای همیشه بدرود گفته است. تورانی شده است. نبیند همی رستم زال را، بگیرد به کف گرز و کوپال را. فریگیس را کاخهای بلند، برآورده و داردش ارجمند. به جایی که بودی همه بوم خار، بسازید شهری چو خرم بهار. در جایی که سراسر خارزار بود، شهر بسیار خرمی ساخته و فرازیده است. برو تا ببینی سر و تاج او، همان تخت پیروزه و عاج او. چو بینیش خوبی فراوان بگوی، به چشم بزرگی نگه کن برو. خوبی فراوان بگوی یعنی سخنان شیرین و دلپسند با او بگوی و بکوش که او را به توران زمین دلبسته تر کنی. به چشم بزرگی نگه کن بروی، چون نخجیر و می باشد و دشت و کوه. نشینند به پیشت فراوان گروه، بدانگه که جام می آید به دست. چو خوردی به شادی بباید نشست. به پیش بزرگان گرامیش دار. سفارش میکنند در هنگامی که نشستید و بزرگان دیگر هم نشستند، به پیش بزرگان گرامیش دار. ارج بسیار به او بگذار. ستایش کن و نیز نامیش دار. یکی ارمغان ساز بسیار مر، ز دینار و بس اسپ و زرین کمر. مر یعنی شما، اندازه. بسیار مر یعنی بسیار فراوان، پرشمار. ارمغان ها و پیشکش های بی شمار برایش ببر. همان گوهر و تخت و دیبای چین، همان یاره و گرز و تیغ و نگین. افشین جان یک بار دیگر یاره، همون دستبند و گردنبند. همان گوهر و تخت و دیبای چین، همان یاره و گرز و تیغ و نگین. ز گستردنی ها و از بوی و رنگ، ببین تازه گنجت چه آید به چنگ. گستردنی یعنی قالی و گلیم و دیگر زیراندازها. فرنگیس را داده بر همچنین، بر او با زبانی پر از آفرین. یا برو با زبانی پر از آفرین. اگر آب دارد تو را میزبان،
از جوانانی که این داستان رو پی میگیرن با شاهنامه خود خواهش میکنم این بند رو خوب شرح بنگرید. اگر آب دارد تو را میزبان، هر آن شهر خرم 2 هفته بمان. آب در شاهنامه و دیگر نامه‌های کهن ایرانی شمه‌های دیگری هم دارد که بدون شناخت آنها دریافت سخن فردوسی یا دیگر سخن پردازان خوشپرداز ایرانی کاری بس دشوار خواهد. چند نمونه پیشکش میکنم تا سخن روشن‌تر شود. سام نریمان در نامه به منوچهرشاه پس از ستایش یزدان می نویسد: یکی بنده ام من رسیده به جای، به مردی به شست اندر آورده پای. همی گرد کافور گیرد سرم، چون این کرد خورشید و ماه افسرم. ماهای سرم سپید شد. ببستم میان را یکی بنده وار، ابا جادوان ساختم کارزار. لگام پیچ و اسب افکن و گرزدار، چو من کس ندیدی به گیتی سوار. بشد آب گردان مازندران، چو من دست بردم به گرز گران. بشد آب گردان مازندران یعنی آبروی پهلوانان مازندران برفت همین که من دست به گرز بردم. البته آماج از مازندران جایی در هندوستان است، نه آن سرزمین ایرانی که امروزه مازندران میگوییم. پس دانسته شد که آب یعنی آبرو، آب یعنی والامندی، گرانسنگی، اعتبار. پیران به هنگام زاده شدن کیخسرو بیامد بگفتش به افراسیاب که ای شاه با دانش و فر و آب. در اینجا آب یعنی شکوهمندی، بزرگی، فرهمندی. ای پادشاهی که دارای فر و شکوه بسیار هستی. آب به جای همه اینها. و در همین داستان سیاوش ورا هر زمان پیش افراسیاب، فزونتر شدی حشمت و جاه و آب. در اینجا هم آب همان شکوه و بزرگی و فرهمندی است. اینجا افراسیاب به برادرش کیسیوس میگوید اگر آب دارد تو را میزبان، در آن شهر خرم 2 هفته بمان. یعنی چه؟ یعنی میزبان اگر ارج شایسته تو را به جای آورد و با بهترین گرامی داشت با تو برخورد کرد و تو را پذیرا شد 2 هفته بمان. ولی اگر چنین نکرد نمان، زود برگرد. اگر آب دارد تو را میزبان. در برخی از نسخه ها آوردن اگر آب دندان بود میزبان. این هم درست است. اگر آب دندان بود میزبان. آب دندان یعنی دلچسب، یعنی مهمان نواز. البته آب با شبه‌های دیگری هم در شاهنامه آمده است، مانند دریا، رود، چشمه، اشک، آبی که از تن برآید، عرق تن، پساب آدمی یا جانور. در هر یک از اینها باید بدانیم که آماج از آب چیست. بیدرنگ دنبال این آب آشامیدنی نرویم. نگه کرد گرسیوز نامدار، سواران توران گزیده سوار. ببخشید گزیده 1000. یک بار دیگر میخوانم. نگه کرد گرسیوز نامدار، سواران توران گزیده 1000. خونیده سپاه اندر آورد گرد، بشد تازیان تا سیاوش گرد. خونیده یا خلیده که گفته بودم با هر دو گویش درست است، یعنی شناخته شده، نامور شده، پر آوازه. و تازیان یعنی تازان، شتابان، کاری به عرب ها ندارد. سیاوش چو بشنید بسپرد راه، پذیره شدش تازیان با سپاه. باز هم تازیان یعنی با شتاب. سیاوش همین که شنید که گرسیوز برادر افراسیاب و عموی همسرش فرنگیست به دیدار او می آید، بیدرنگ
با شماری از بزرگان سرزمین خود به پیشباز او می‌شتابد و ادب شایسته به جای می‌آورد. گرفتند مر یکدیگر را کنار، سیاوش بپرسیدش از شهریار. حال پادشاه رو پرسید، چگونگی افراسیاب. سیاوش بپرسیدش از شهریار. به ایوان کشیدند از آن جایگاه، سیاوش بیاراست آرامگاه. آرامگاه در اینجا یعنی جای آرامش و خواب. دگر روز گر سیوز آمد پگاه، بیاورد با جامه پیغام شاه. پس از خوش آمدگویی های بایسته و پذیرش شاهانه، گر سیوز به سراچه ویژه خود می رود و شب را با آسودگی به بام می رساند و بامدادان پیش از فراشد خورشید با جامه ها و پیشکشی ها و ارمغان های شاهانه پیام مهرامیز افراسیاب را به سیاوش می رساند. سیاوش بدان جامه شهریار نگه کرد و شد چون گل اندر بهار. نشست از بر باری گامزن، سواران ایران شدند انجمن. باری گامزن یعنی اسب راهوار، اسب خوب پرورش یافته. همه شهر و برزن یکایک بدوی، نمود و سوی کاه بنهاد روی. گر سیوز را به گشت و گذار از گوشه کنار شهر برد و کران تا کران شهر را بدو باز داد. در اینجا میرسیم به زاده شدن فرود فرزند سیاوش از جریده دختر پیران. در همین زمان همانگه به نزد سیاوش چو باد، بیامد سواری ورا مژده داد که از دختر پهلوان سپاه، یکی کودک آمد چو تابنده ماه. در گرماگرم پذیرایی شاهانه سیاوش از گرسیوز، پیکی از پایتخت میرسد و آگاهی شادی بخش زاده شدن پسری از جریده نخستین همسر سیاوش را بدو میرسد و در گزارش خود میافزاید ورا نام کردند فرخ فرود، به تیره شب اندر چو پیران شنود. همانگه مرا با سواری دگر، بگفتا که رو شاه را مژده بر. همان مادر کودک ارجمند، جریده سر بانوان بلند. بفرمود یکسر به فرمانبران، زدن دست آن خرد در زعفران. یعنی همین که کودک زاده شد، دست آن کودک خرد را در زعفران فرو. از گزارش این پیک دانسته می شود که ایرانیان از همان بامدادان تاریخ ویژگی های زعفران را می شناختند. از همین رو دست کودک را در زعفران فرو می بردند تا هنگامی که انگشتان خود را می مکد، اندکی از زعفران را روانه دستگاه گوارش خود کند. امروزه ما می دانیم که استخوان‌بندی کودکان و نوزادان در فرایند رویش و بالش بیش از هر چیز به کلسیم نیاز دارد. کودک با مکیدن انگشتان آغشته به زعفران خود تا اندازه زیادی این نیاز را برآورده می‌سازد. از این رو هست که کودک را دستانش را در زعفران فرو بردند. نهادند بر پشت این نامه بر، که پیش سیاوش خودکامه بر. بگویش که هر چند من سال خرد، بودم پاک یزدان مرا شاد کرد. هر اندازه که من پیر بودم و از کار افتاده، ولی یزدان مرا شاد کرد با دادن این نوه، این کودک. پیام پیران بسیار مهرامیز و بسیار ستودنی و شادی بخش است. میگوید در این روزگار پیری و سالخوردگی که انگیزه های زیادی برای شادمانی نیست، ولی این کودک که ارمغان سپر و ارمغان دادار آفریدگار است، روزگار مرا پر از شور و شادمانی کرد. سیاوش بدو گفت گاه مهی، از این تخمه هرگز مبادا تهی. در پاسخ سخنان شادی بخش پیران میگوید که جایگاه بزرگی
و سروری هرگز از خاندان تو تهی مباد. این کودک نوزاد که نام فرود بر او گذاشتند و نکته اینجاست که نام فرود برگزیده پدر نیست، برگزیده سیاوش نیست، برگزیده پدر بزرگ است، پیران، و مادر او جریره دختر پیران و مادر بزرگ او گلشهر همسر پیران، اینها بودند که نام زیبای فرود را بر این کودک گذاشتند. چرا این رو یادآوری میکنم؟ برای که میخواهم پیوند دوستی و مهر میان این دو خاندان را نشان دهم. از سوی مادر تورانی از خاندان پیران و سوی پدر از تخمه پادشاهی کیقباد است این فرود. در آینده او رو خواهیم دید. یکی از زیباترین چهره‌های شاهنامه است این فرود، ولی با سرنوشتی بسیار بسیار اندوه انگیز، بسیار بسیار غم انگیز. سرنوشت فرود. سیاوش با این آرزو که گاه مهی، جایگاه بزرگی، از این تخمه هرگز تهی مباد، آرزوی پایداری و همیشگی آشتی و مهر و دوستی میان دو تبار بزرگ ایران و توران را دارد. نمیگویم دو ملت ایران و توران، برای که از دید من هر دو یک هستند، یک خاندان، ولی از دو تبار. بهتر است بگوییم دو تبار، نگوییم دو ملت. فرستاده را داد چندین درم که آرنده گشت از کشیدن دوژم. و اندازی پول به پیام آور این پیام خجسته بخشید که از بردنش ناتوان شد. و اندازی فراوان بود. چو بشنید گرسیوس آن مژده گفت که پیران شد امروز با شاه جفت. گرسیوس برادر افراسیاب با شنیدن این مژده میگوید پیران امروز آنچنان خوشبخت و سربلند است که جایگاهی برابر با خود پادشاه یافته است. با این گونه سخنان به کاخ فرنگیس رفتند شاد. ورا نیز از آن داستان مژده داد. این مژده را به فرنگیس هم میدهد. یک بار دیگر میخوام به این نکته نگاهی داشته باشیم که فرنگیس دختر افراسیاب به گونه ای نباید چشم دیدن جریره دختر پیران را داشته باشد، چرا که هووی اوست. ولی میبینیم که چنین نیست. این دو نازنین بانو مانند دو خواهر یکدیگر رو دوست می‌دارند. از این رو هست که مژده زاده شدن پیران فرزند جریره را با شادمانی چه کسانی؟ همسر فرنگیس سیاوش و عموی فرنگیس گرسیوس با هم این مژده را به فرنگیس میدهند. اینها نشانه های مهر و دوستی میان دو خاندان سیاوش و افراسیاب و دو خاندان پیران و افراسیاب است. همه چیز بسیار زیباست تا کنون. ورا نیز از آن داستان مژده داد. فرنگیس را دید بر تخت عاج، نهاده به سر بر ز پیروزه تاج. پرستار چندی به زرین کلاه، ستاده همه ماه رخ پیش ما. ستاده یعنی ایستاده. چو چشم فرنگیس او را بدید، تو گفتی روان از تنش بردمید. فرنگیس همین که عموی خود گرسیوس را بدید، شتابان از تخت عاج برخاست و آنچه بایستی گرامی داشت بود بر جای آورد. فرود آمد از تخت و بردش نثار، بپرسیدش از شهر و از شهریار. بردش نثار یعنی زر و سیم و گوهرهای گرانبها به زیر پای او ریخت و جویای حال پدر به کشور شد. دل و مغز گرسیوس آمد به جوش، دگرگونه تر شد به آیین و هوش. به دل گفت سالی چنین بگذرد، سیاوش کسی را به کس نشمرد.
کسی را به کس نشمردن یعنی هیچ کسی را شایان گرامی داشت ندانستن، هیچ کس را بها ندادن، از بزرگان سرپیچاندن. میگوید اگر کارها به همین روال پیش برود، سیاوش از این پس کسی را آدم نخواهد شد. همش پادشاهی است، هم تاج و گاه، همش گنج و هم دانش و هم سپاه. در اینجا هم دستگاه و هم بارگاه پادشاهی برای خود برساخته، هم از گنج و دارایی بسیار برخوردار گشته است. با چنین سامه‌ها این زود خواهد بود که در برابر دستگاه فرمانروایی توران سرکشی خواهد کرد و خواهد کوشید تا خاندان پادشاهی توران را براندازد. اینها اندیشه‌های زهراگین گرسیوز است، کاری به سیاوش ندارد. نهان دل خویش پیدا نکرد، همی بود پیچان و رخساره زرد. ببینید ژرفای تیر دلی گرسیوز را که از دیدن شکوه و والامندی سیاوش به جای اینکه شادی و سرافرازی کند، از درد به خود میپیچد و زردی درد و رنج به چهره میآورد. در داستان آفرینش ایرانی آمده است که در ازل اهورا بود و اهریمن، یکی در روشنایی بیکران بر فراز و دیگری در تاریکی بی پایان در فرو. هرمزد دارنده دانش همه آگاه از بودن اهریمن و آمیختگی دو آفرینش و نبرد آینده آگاهی داشت. پس آفرینش را که ابزار پیروزی فرجامین است را به مینوعی بیافرید، یعنی همه کرانه های پیدا و ناپیدای هستی و همه اندام های این گیتی پهناور را در اندیشه خود بساخت یا بیافرید. 3000 سال از آفرینش مینوعی هرمزد گذشت که تازش اهریمن سر گرفت. در آغاز تازش اهریمن دیوان را بساخت، یعنی خمینی، خامنه‌ای و سران سپاه انقلاب ننگین دامن اسلامی و کمونیست های 57 و ملی مذهبی ها و اصلاح طلبان و کریم سنجابی ها و علی اصغر هاشمی جوادی ها و بازرگان ها و جیمی کارتر ها و جو بایدن ها و محمد جواد ظریف ها و دیگر دیوان زندگی ستیز را بساخت و با چنین سپاهی از زشتی و بدکرداری به جهان شاد و روشن اهورایی برتافت. اهورامزدا در پرتو خرد جهانبین و همه آگاه خود می‌دانست که به تنهایی تاب پایداری در برابر پتیارگی های اهریمن را نخواهد داشت. به سخن دیگر چنین میتوان گفت که در هستی شناسی ایرانی اهورامزدا همه توانا و به گفته مسلمانان قادر متعال نیست و همیهنان هم این یکی از درخشان ترین شاهکارهای جهانبینی و اندیشه ورزی ایرانی است که خدا قادر متعال نیست. چرا که اگر دادار آفریدگار بر انجام هر کاری توانا بود، نیازی به من آدمی نمی داشت. با چنین بینش نادرستی جایگاه آدمی همون میشد که در اسلام است، یعنی بنده خدا و عبد و عبید و غلام حسن و غلام حسین و غلام علی و سگ درگاه این و آن. ولی در هستی شناسی ایرانی چنین نیست. در این هستی شناسی آفریدگار بدون یارمندی آدمی هماوردی شکست خورده و ناتوان در برابر اهریمن. با چنین بینش و دانشی بود که میبایست گیتی را پدید میآورد تا به یارمندی گیتی بتواند در برابر اهریمن بایستد. ولی از آنجا که آزاده بود نخواست بدون پروانه ما، بدون پروانه من و تو و آب و خاک و گیاه و جانور و خورشید و ابر و باد و باران را به کالبد گیتی درآورد.
پس آسمان و زمین و پری آنها را در اندیشه خداوندی خود بیافرید. را میگوییم جهان مینو. سپس رو به آن آفرینش بدون پیکر کرد و گفت ای باشندگان جهان مینو، میبینید که اهریمن در کار آرایش سپاه دیوان است تا به جهان شاد و روشن ما یورش بیاورد. من به تنهایی توان پایداری در برابر سپاه ویرانگر اهریمن را ندارم. اگر شما را پیکر و کالبد هستی ببخشایم، آیا آماده اید که در این نبرد کیهانی به یاری من برخیزید و با اهریمن و با دیوان شادی ستیز او بستیزید؟ ما همه گفتیم آری ای خداوند، تو ما را کالبد هستی ببخش تا در این آوردگاه نیک و بد به یاری تو برخیزیم. همین که این بگفتیم، همه باشندگان جهان مینو در یک دم به کالبد گیتی درآمد. خورشید که تا آن هنگام تنها یک اندیشه بود پرتو افشان شد و در نبرد با دیو تاریکی و سرما آسمان و زمین را روشنایی و گرمای زندگی بخشید. باد وزیدن گرفت، آبها روان شدند، گیاهان و زیستمندان زایش و رویش و بالش و میرش پیش گرفتند و نبرد کیهانی نیک و بد آغاز شد. در این نبرد بسیار نیکان که در سپاه اهورامزدا بودند به دست دیوان کشته و تباه شدند و از میان رفتند. مانند سیامک که به دست دیو سیاه سرما کشته شد و در پی او جمشید که به دست ضحاک با اره دو نیمه شد و ایرج که با دشنه برادر جان باخت، پسر فریدون. به سخن دیگر، پیروزی همیشه از آن نیروهای اهورایی نبود و نیست. چه بسا رزمندگان نیکسرشت که به دست دیوان بدسرنوشت و بدسرشت کشته و تباه شدند، مانند مجید رضا رهنوردها و نیکا شکریمی ها و بس بسیاران دیگر کشته شدند، شکست خوردند. نکته دیگر این که اگرچه آفریدگان اهورامزدا برای نبرد با اهریمنی رایات به کالبد هستی در آمدند، ولی در میانه راه روسپیوار مغز و روان و اندیشه خود را به اهریمن فروختند و به سپاه او پیوستند. همیهنانم خواهش میکنم نگاهی به پیرامون خود بیاندازید تا راستینگی این سخن را دریابید. این داستانهای آفرینش، این داستان پردازان خوشپرداز ایرانی، ببینید آیا درست گفتند یا درست نگفتند در پرداخت این داستان ها. ببینید چه شماری از همیهنان ما مانند تریتا پارسی ها و دیگر لابی های بیشرم حکومت ننگین دامن اسلامی مغز و تن و روان و اندیشه و دانش و توانش خود را به دستگاه اهریمنی حکومت ملایان فروختند و به سپاه اهریمن پیوستند. آنهایی که آمده بودند تا با نیروهای اهریمنی برزمند، جامعه گماشتگی آخوندهای دیوسرشت به تن کردند و با تیر و تفنگ و باتوم به جان فرزندان میهن افتادند. کسانی که آمده بودند تا دست دیوان را از دارش و دستنج فرزندان میهن کوتاه کنند، خودشان بزرگترین تاراجگران دارایی مردم ایران شدند. خودشان با تیرهای ساچمه‌ای چشم پسران و دختران ایرانی را کور کردند. خودشان در زندانها از انجام پلیدترین کارها که اهریمن هم از انجامشان شرم دارد کوتاهی نورزیدند. گرسیوز برادر دیوسرشت افراسیاب یکی از همین دیوزدگان است. دیو رشک و بددلی روانش را در هم کوبیده است. دو دیو گردن فراز آز و نیاز والامندیشان را به تاراج بردند. با چنین تن و روان در هم شکسته به دست دیوان است که فردوسی میگوید
دل و مغز گرسیوز آمد به جوش، دگرگونه تر شد و آیین و هوش. به دل گفت سالی چنین بگذرد، سیاوش کسی را به کس نشمرد. همش پادشاهی است هم تاج و گاه، همش گنج و هم دانش و هم سپاه. نهان دل خویش پیدا نکرد، همی بود پیچان و رخساره زرد. از اینجای داستان اندک اندک همه چیز دگرگونه خواهد شد. افشین جان اگه پروانه بدهی پرسشی اگر هست در میان بگذاریم، اگر نه من اندک اندک حس میکنم که توان سخن گفتن از من گرفته میشود. نه پرسشی نیست. پس الان گرسیوز هنوز توطئه‌ای نکرده، فعلا داره حسودی میکنه. بله تنها حسودی میکنه، ولی خب میدونی که این پیش زمینه است، به زودی این برون خواهد زد، نمیماند در دل او. ببینید تاریخ ما همواره این گونه بوده است و همین گرسیوز ها بودند که کشور ما رو گاه دچار این تیرگی ها کردن. تو در نشست پیشین اشاره کردی به چرا تازیان توانستن بر ما چیره بشوند. این پرسش بسیار بسیار گران ارجی است. کسی باید پاسخ بدهد به تو. چه شد اون ارتش شاهنشاهی روزگار ساسانی؟ چرا من باید بباورم، چرا من ایرانی باید بباورم که مشتی تازی بیابانگردی بی فرهنگ بتوانند آن ارتش توانمند شاهنشاهی ساسانی را در هم بکوبند؟ چه شد؟ به گفته مسعود سپند یار بسیار خوب ما که درگذشت، سخن پرداز بسیار خوبی بود، میگوید چه بلایی به سر با آمد. کسی باید این رو پاسخ بدهد افشین. چه کسی باید پاسخ تو را بدهد؟ پرسیدی و پرسش بسیار بسیار به جایی بود. چرا ایران شکست خورد در روزگار مغول؟ چرا ما میبایست از مغول ها آن گونه شکست میخوردیم که کران تا کران خاک ایران زمین رو آلوده به خون ایرانیان کنند؟ اگه ما در همین روزگار امروز، همین امروز رو نگاه کنیم، 85 میلیون ایرانی، نزدیک به 10 میلیون که بیرون از کشور، 80 میلیون درون کشور، اسیر در چنگ تنی چند آخوند پتیاری دیوخو. مگه می شود پذیرفت؟ گره کار کجاست؟ گرسیوز. این گرسیوز امروز کیست؟ ریتا پارسی. گرسیوز کیست؟ آن خودفروشی، آن روسپی سرشتی که خودش را، توانش را، دانشش را به جمهوری اسلامی میفروشد. گرسیوز است، اهریمن است. اینکه من داستان آفرینش ایرانی رو گفتم که ما مردم همه گفتیم آری ای خداوند تو به ما پیکر گیتی بده تا ما بیاییم برزمیم به سود نیروهای نیک با بدی، ولی در میانه راه بسیاری از ما روسپیوار خودشان را فروختند. به کی؟ به اهریمن. حالا اهریمن امروز کیست؟ خامنه ای. اهریمن امروز کیست؟ جو بایدن. اهریمن امروز کیست؟ آقای پوتین. اهریمن امروز کیست؟ آقای امانوئل ماکرون. همه اینها اهریمنان و دیوان. و ما مردم ساده اسیر این دیوان، این گرسیوزها. ولی امیدوارم هم گونه که تو بسیار بر رو امید میدهی که این جوانان، این پسران و این دختران زیبارخسار و خوشندیش ایرانی، اینها دست در دست یکدیگر خواهند گذاشت. نگاه نخواهند کرد به زادمان پیش از خود، نگاه خواهند کرد به آینده. اونها نگاه نمی کنن که من جمهوری خواهم، نمیدونم سلطنت طلبم، این یاوه ها رو میگذارن کنار، دست در دست یکدیگر میگذارن، همه با هم برای آزادی میهنشان. این میهن پادشاهی بدون ایران میخواد چه کار بکنه؟ من نمیفهمم. این هواداران پادشاهی ایران اگر پادشاهی رو بدون ایران برای چه میخواهند؟ برای کجا میخواهند؟ این جمهوری خواهان جمهوری رو برای کجا میخواهند؟ اگر برای ایران میخواهید
خب بیاییم همه با هم دست در دست یکدیگر بگذاریم، دستیوزه ها رو کنار بگذاریم، برویم ایرانمان را برهانیم از چنگال این همه سیاه روزگاری. تا کی باید هر روز در سوگ جوانانمون باشیم که این رو اعدام کردن، اون رو اعدام کردن، این رو کشتن، اون رو تجاوز کردن، این رو چنین کردن، چنان کردن. شرم‌آور است افشین جان برای یک ملت. ببخش من. نه خواهش می‌کنم، مرسی، سپاسگزارم. دری بعد بدرود. بدرود.